دیگه بهارم شده و آفتاب در اومده و وقت ماشینای اسپورته. دیگه وقت پول در آوردن واسه من مهران. بعد تو این ویدیو قراره که ببینیم که امید تو این یک هفته و یک ماه اخیر چقدر درآمد از فروش ماشین داشته و چند تا ماشین خریده. امید من کلی تغییرات دارم تو این شوروم میبینم. بریم ببیننده‌ام نشون بدیم. بریم به بچه‌ها نشون بدیم که چه ماشینای اومدن، چه ماشینای رفتن و چه ماشینای من اخیراً فروختم. از اولیش همین. فراری پروسانگوه 2025 0 کیلومتر. ماشین 0 کیلومتره و این ماشین همین دیروز من فروختم 620,000 یورو. 620,000 یورو اولین ماشینی که تو این هفته فروختی تقریبا. نه آخرین ماشینیه البته چون که دیروز فروختمش. اوکی اولین ماشین رو دیدیم، بریم سراغ ماشین بعدی. پای این فراری 620,000 یورو همینطور میگه باشه دیدیم بریم دیگه یه بار تست کردیم. اوکی بریم یه نگاه راست میگه. یه بارم تستش کردیم. یعنی تمام بچه‌ها که الان بیشتر دوست دارن در رابطه با فراری پروسانگوه 4 در بدونن تستمون رو میتونن برن تستش اصلا داریم. فکر کنم سومین یا چهارمین ویدیو کانال بود. دقیقاً. اوکی بریم واسه ماشین بعدی. ماشین بعدی که فروختیم همینجا SF90 اسپایدر آستو فیورانو. بچه‌ها ما این ماشین هم تست کردیم، ویدیو تستش هست. ولی نه همین ماشین، شبیهش بود، اون تاکسی بود. اون رنگ تاکسی دقیقاً. فراری SF90 اسپایدر با آپشن آستو فیورانو. یعنی چی؟ آستو فیورانو یعنی این ماشین بیشتر واسه کورس هم ساخته شده. یعنی وزنش پایین‌تره. ماشین مثلا لیفت نداره. خود لیفت سیستم ماشین که ماشین بالا پای میه 30-40 کیلو وزنشه. یا مثلا بریم عقب ماشین رو نگاه بکنیم، این شیشه نیستش، این پلاستیکیه. همه این کارا رو این ماشین کردن که وزنش بره پایین و خیلی از پارت‌های ماشین کاربن فایبر. ماشین 1000 اسب بخار داره. موتورش 8 سیلندر، 780 اسب بخار به اضافه 220 اسب بخار موتور برقی. من یادم میاد امید یه بار که این ماشین رو تست کردیم با هم دوست نداشتی پیاده شی، یادت میاد؟ گفتی من تازه دارم حال میکنم. آره چون که واقعا پرفورمنس ماشین خیلی بالاست. سوالی که ازت دارم اینه که چند خریدی و الان چند فروختی؟ ببین ماشین رو خریدیم 460,000 یورو، فروختیمش 500,000 یورو. چند وقتش خریده بودی؟ یه 3 ماه ماشین تو شوروم بوده الان. 3 ماهی بود. شاید کمتر 2 ماه. واسه چند خریدی گفتی؟ 460. چند فروختی؟ 500. 40,000 تا سود کردی نه؟ شیرینی. بهت بدم. خیلی بی‌تربیت. امید اون یکی فراری هم که 560 خریده بودی 620 فروختی درسته؟ روی اون بیشتر سود کردی تو این. ببین آخه اون ماشین قیمتش بالای قیمت کارخونه است. این ماشین قیمتش زیر قیمت کارخونه است. یعنی صاحب اولش که ماشینو 0 کیلومتر از فراری خریده 650,000 یورو پول ماشینو داده. 650 تا. یعنی 190,000 یورو ماشینم 0 کیلومتر هنوزا. بنده خدا حتی سوارم نشده. 190,000 اگه سوار میشد چقدر ضرر میکرد؟ 30-40 تا بیشتر. نمیدونم گریه بالا ارزششو داشت سوارش بشه 30-40 تا بیشتر. حداقل سوار میشدی. حالا 30-40 تا چی بود دیگه؟ نه آخه میدونید چیه؟ مثلا فراری ماشینای تکو مثل پروسانگوه یا ماشینای مثلا مدل‌های دیگه که خیلی تو بازار مشتری دارن فقط به شرطی میفروشه به مشتریاشون که ماشینایی هم که افتشون زیاده تو پکیج بخرن. اگه تو مثلا یه فراری پروسانگوه میخوای یه SF90 هم بعد از ما بخری. اگه نخریده باشی اون سری هم توضیح دادی مثلا بهت نمیفروشن. ماشین بعدی دوباره فراریه. فراری 812. اومدیم نمایندگی فراری یا داستان چیه؟ ماشین دیگه هم داریم، ماشین زیاده. چرا همش فراریه؟ ماشین زیاده. فراری 812 چند خریده بودی و کی؟ این ماشینو 6 هفته پیش خریدیم 260,000 تا، الان فروختیمش 290,000 تا. بعد این ماشین نوئه؟ نه این ماشین نو نیست، 2018 37,000 کیلومتر هم راه رفته، 12 سیلندر، 800 اسب بخار، فول کاربن دور تا دور ماشین، کاربن فایبر همه. رنگش هم خوشگله. خیلی خوشگله. توش هم نگاه کن چقدر باحاله. یه پلاک داره اون وسط. حتی نوشته که این ماشین تو آتلیه فراری دیزاین شده. آتلیه گرونترین مدل فراریه. تو میتونی مثلا به نمایندگی فراری بشینی، با فروشندهشون آپشنای ماشین رو بچینی. مثلا اگه من این رنگی میخوام، این کارو میخوام بکنم، رینگاش این رنگی باشه. لول بعدیش تیلر مید هستش. تیلر مید یعنی مثلا یه آپشنای بالاتری بهت نشون میدن ولی ماشین گرونتر میشه. آتلیه جاییه که معمولا مثلا لباس دوخته میشه و اینا تو خود ایتالیا. مشتری دعوت میشه به ایتالیا که با دیزاینر خود فراری بشینه مثلا یه روز کامل و ماشینو واقعا طوری که دلش میخواد دیزاین بکنه. یعنی دیگه اونجا هیچ مرزی نداره. مثلا میتونه بگه میخوام سقف از تو نمیدونم سبز باشه، یه صندلیم آبی باشه، یه صندلیم قرمز باشه، هر چی تو بگی اونو انجام میدن. ولی هی گرونتر میشه ماشین. سوالی که ازت دارم اینه که
اون کسی که این ماشین رو خریده چند خریده بوده؟ قیمتشو داری تو مغزت؟ آره این ماشین نوعش تو سال 2018 فکر می‌کنم تو مایه‌های مثلا 450,000 یورو بود. 450,000 تا. ولی 812 معمولا افت قیمت داره. آره. کدوم یکی از مدل فراری که هیچ وقت افت قیمت نداره بجز مثلا پروسانگو؟ ببین پروسانگو هم افت قیمت به زودی قرار داشته باشه. هنوز نه ولی مثلا تا 6 ماه دیگه، 1 سال دیگه این ماشین میره زیر قیمت کارخونه و افت قیمتش شروع میشه. هنوز طوریه که هنوز خیلی طرفدار داره و خیلی میخوان این ماشینا داشته باشن. کلا ببین از نسل جدید فراری ماشینای استانداردشون SF90 296 روما اسپایدا اینا همشون ضرر دارن، افت قیمت دارن. مدل‌های تکی هستش مثلا 812 کامپتیسیون آپرتا که اینا هنوز خیلی با ارزش ترن، ولی اونا رو واقعا به فراری بازار مثلا سراسر دنیا میدن که 20 سال سابقه دارن. کلکسیون بزرگ مثلا 20 سال سابقه دارن تو فراری و اون ماشینا واقعا خیلی هم میلیونی جالبه. یعنی فراری میاد مشتری خودش رو مشخص میکنه. مثلا اگه امید بیاد 200 تا فراری داشته باشه، شانس این که مثلا یه فراری لیمیتد چه میدونم خیلی خفن داشته باشه بیشتر از کسیه که چه میدونم 10 تا فراری داره. البته فراری با امید زیاد حال نمیکنه چون که امید از فراری بیشتر ماشین میفروشه و گرونتر هم میفروشه ماشینای خودشونو. مثلا میدونستی که نمایندگی‌های فراری ماشینی مثل پروسانگو که بالای قیمت کارخونه دیل میشه اجازه ندارن گرونتر بفروشن. فراری به نمایندگی‌هاش میگه شما اون قیمتی که ما بهتون میگیم اجازه دارین ماشین رو بفروشین. البته زد و بند میشه. زد و بند شخصی میشه. اوکی، حتی تو شرکت فراری میشه. میخوای من بگم کاری به من که ندارم. بچه‌ها میشه. چنل دوتامونه، چنل دوتاییمونه نکن. بریم سراغ ماشین بعدی. ماشین بعدی یه دونه فراری نیست. آره فراری نیست. بنز SL 63 ماشین 2023 14000 کیلومتر کار کرده و ما الان این ماشین رو فروختیم 125,000 یورو. 125,000 یورو بابت یه بنز SL 63. نوعش البته 220,000 تا پولش بوده. این نکته‌ایه که من خیلی وقت پیش فهمیدم ماشینایی که مثلا 600,000 تا می‌خری خیلی وقت افت قیمتشون همون 100,000 تاست. خب بعد یه بنز اگه به این قیمت بخری اونم همون افت قیمتو داره. دقیقاً. ماشین 30,000 یورو هم بخری بعد 2 سال شاید دیگه فقط 10,000 تا ارزش داره. خب داخلش خیلی قشنگه ولی به نظر من اونایی که این پشت میشینن بدبختن. زانوشونو بعد اینجوری بزنن تو سینه‌شون. دیگه مثلا خودت مثلا باشی فوقش 2 تا آره دیگه دو تا مثلا اون پشت سوار دو نفر اما یه دختر خاله سوار می‌کنی میری مسافرت. بوگاتیمون الان اینجاست تو شوروم اصلی نیستش که رفته بود سرویس. اینو بردی سرویس. بعد چه کارهایی انجام شد؟ کلی کار روش انجام دادن. روغنشو عوض کردن، تایراشو عوض کردن، مایعاتشو عوض کردن. الان برام سواله که چقدر هزینه شد. ببین یه 2-3 تا کار اضافه هم رو ماشین انجام دادن. مثلا دکمه آینه‌اش خراب شده بود و اینا. 60,000 یورو پول سرویس ماشین شده. 60 پول سرویس سالیانه. یه ثانیه امید وایسا. ببین یورو که به ریال نیست یه صفرش برداشته شه، نه یورو همیشه اون 60 همون 60 میمونه. همون 60. امید من نمیتونم درک کنم 60,000 تا پول سرویسش. آره یعنی 6 میلیارد تومان. این سرویس نیاز بود برای مثلا ماشین. آره هر سال باید سرویس بده. اگه نه یک گارانتیش تموم میشه، دو اسپید کیش دیگه کار نمیکنه. این ماشین یه کلید مخصوص داره که هر سال باید تمدید بشه این کلید. اگه این کلید تمدید نشه ماشین به جای 420 فقط 380 سرعت میره. اصلا دیگه حال نمیده. امید یه جورایی میگه که به جای 420 فقط 380 میره. انگار مثلا 380 120 است. بریم سراغ ماشین بعدی. دیگه چه آپدیتی داری برام؟ بذار ببینم اینجا چه خبره که اون وقت بعداً بریم اونور. این ماشین مثلا جدیده. یه هفته پیش تازه اومده. لامبورگینی اوروس پرفورمانته 0 کیلومتر. ما این ماشینو خریدیم 320,000 یورو. می‌خوایم بفروشیمش 320. 320 خریدی 360 می‌خوای بفروشی و هنوزم فروش نرفته. نه هنوز هست. اینم فروختیم. استن مارتین DB12 ماشین 2024 فکر کنم 6-7000 کیلومتر کار کرده. فروختیمش 210,000 یورو. خرید ماشینم 180,000 یورو بوده. 180 خریدی 210 تا فروختی. سودش خوب بوده. واسه ما سودش خوب بوده، واسه صاحب اولش ضررش خیلی زیاد بوده. صاحب اول چند خریده بود؟ 300,000 تا. 300,000 تا خرید. بعد یک سال به ما فروخته 180 تا. بریم سراغ ماشین بعدی. اینم چند روز پیش فروختیم. فراری SF90 کوپ. اینم آستو فیورانو 0 کیلومتر. این ماشینم ما فروختیم 500,000 یورو. چند خریده بودی؟ خریده بودیمش 480 تا. 20 تا بیشتر استفاده نداشته. صاحب این ماشین رو توی پاکت با 11 تا ماشین به ما سال پیش 2024 فروخته بود. وایسا 11 تا ماشین یه جا به تو فروخته. آره صاحبش هم صاحب یه باشگاه فوتبال آلمانه. لیگ برتر باشگاه آلمان. لیگ برتر. اسمش چیه؟ لواکورزه؟ نمیتونم بهت بگم ولی میدونی با اون پول چه کار کرد؟ چیکار کرده؟ ما 11 تا ماشین پری باجت خرید به قیمت 5 میلیون و نیم. با این پول رفت یه بازیکن خرید. پول 11 تا ماشین رو داده به یه بازیکن. حالا گوش کن، همون بازیکن رو خرید 5 میلیون. امسال
فروختن همون بازیکن‌ها 11 میلیون. ببین چه سودی کرده. 11 تا ماشین فروخته. آره. خب رفته با این پول یه بازیکن خریده واسه تیم فوتبالش 5 بعد میلیون یک سال و بعد آره. یک سال اون بازیکن دوباره فروختن 11 میلیون. ببین چه سود کرده. چه سود کرده. دو تا ماشین جدید داری. امید سری قبل که اینجا بودم یه دونه لافراری بود. الان دو تا شده. اونو فروختی رفت. اونو فروختیم رفت. اوه چند خریدی چند فروختی؟ میتونی بگی؟ فروشش هم نمیتونی بگی. فروشش رو میتونم بهت بگم. 4 میلیون و نیم. این الان چقدر قیمتشه؟ این قیمت فروشش 6 میلیون یورو. اونم قیمت فروشش 4 میلیون یورو. 6 میلیون و 4 میلیون. این ماشین 17000 کیلومتر کار کرده. این ماشین هم 37000 کیلومتر کار کرده. 37000 کیلومتر. حالا یه چیزی بهت بگم. دو تا ماشین مال یه صاحب بودن. تمام کیلومترها که روی این دو تا ماشین رفتن خودش رونده. صاحبم یه چیزی در حدود 70 سالشه. یک نفری که 70 سالشه دو تا لافراری میخره، با یکیش 37 تا میره، با اون یکی 17 تا. مثلا صبح که از خواب بیدار میشده، خب من امروز با این لافراری میرم. من روز بعد که از خواب بیدار میشده، من امروز با این میرم. خب تفاوتش چیه؟ من نمیفهمم. این رو هم رفته یه چیزی در حدود بیشتر از 50000 کیلومتر با این دو تا ماشین رونده، درسته؟ آره. قیمت خرید این دو تا ماشین 10 سال پیش حدس بزن چقدر بوده؟ الان امروز 10 میلیون ارزششونه. دونه 400 500 نه دو تاشونو داده نزدیک 4 میلیون. اوکی بابت دو تاشون 4 میلیون یورو پول داده. ببینید چه سر و صدایی اونجا، انقدر تو فرودگاه داریم کار میکنیم. دارن جابجا میکنن. چه ماشینیه؟ چه صدایی داره؟ لامبورگینی آونتادور. مگه یادت نیست این اتفاقا همون آونتادوره که پرده گوشتو پاره کرد تو اون ویدیو؟ یادته؟ آره 130 دسیبل داد. اوکی دو تا ماشین خریده 4 میلیون و الان قیمت فروششون اینجا 10 میلیونه. یعنی 50000 کیلومتر با این دو تا ماشین رونده، حتی بیشتر از 50000 کیلومتر و 6 میلیون یورو رو ارزش ماشین اومده. رسیدیم به دو تا ماشین بعدی. امید جان مدلشون رو بگو دقیقاً. یه دونه مشکی یه دونه سیلور. آره اینا رو هم خریدی یا فروختی؟ اینا الان ما فروختیمش. خب اون چی؟ اینو داریمش. اینو داریش. بعد قیمت خرید فروش این ماشین رو صرف کیلومتر فروختیمش 380000 یورو. چند خریدی؟ 340000 یورو. قیمت فروش این چنده؟ درست نمیدونم، باید چک بکنم. یعنی قیمت همه ماشینا همیشه دستم نیست حتی تو نمایشگاه خودم. کدوم رنگ پسند خودته؟ مثلا اگه تو باشی کدومو برمی‌داری؟ مشکی. آره. مطمئن؟ اصلا اسمش بلک سیریس. بچه‌ها نظر شما چیه؟ شما اگه باشید کدومو پسندتونه؟ من حدس می‌زنم اینو بردارم، چون که این اکسنت کربناش بیشتر تو چشمه. بریم سراغ ماشین بعدی. اینجا چیز جدیدی هست؟ این مازراتی جدیده. این یه مازراتی MC20 ولی MC20 معمولی نیستش. این جزء 20 تا ماشین ایکونو هست. یعنی یک از 20 این ماشین. ببین ما قبلا مازراتی MC12 رو داشتیم که MC12 امروز میلیون ها پولشه و این ماشینا تو دیزاین خود اون MC12 ساختن. اگه دقت کرده باشی اینا چسب نیستن ها. این همش رنگه. تمام دیتیل‌های آبیو که رو ماشین می‌بینی همش رنگ شده رو ماشین. اوکی. این الان خریدی یا فروختیش؟ این واسه فروشه. این الان قیمت فروشش چقدره؟ این الان قیمت فروشش 380000 تا. و این ماشین یه چیزی که جالب، این ماشین تو فستیوال گودوود تو انگلیس که سالی یه باره، این اون ماشینی بوده که خود مازراتی تو گودوود نشون داده. آقا اینجا شماره‌اش هم هنوز روشه. شماره 643 بوده. 2024 گودوود فستیوال اف سپید. بریم تو شوروم ببینیم چه خبره. الان بچه‌ها دارن دکور شوروم رو یکم عوض میکنن. ماشینا دارن جابجا میکنن. نگاه کن مثلا جزء کارهای روزانه‌شه، مثلا شب که میشه میره خونه ماشینا که جابجا میکنه، مثلا میگه آخر روز آره امروز مثلا یه 20 میلیون یورو ماشین سوار شدن. باشه ما الان اومدیم داخل شوروم اصلی. امید اینجا دیگه چه خبره؟ خب این اون لافراریا رو که دیدیم، اونا که دارن میان بچه‌ها دارن ماشینا رو میچینن اینجا. یکم بوگاتی رو باید دوباره بیارن تو شوروم بذارن حتی. اوکی اون یکی لافراری داره میاد. بعد ما مثلا فقط تو این ردیف یه چیزی در حدود فکر کنم 25 میلیون این 6 7 تا ماشین که اینورن ارزششونه. کدومشون جدیده؟ خب این دو تا لافراریا جدیدن که دیدی. یه ماشین دیگه هم که چند روز پیش فروختیم، این لامبورگینی آونتادور اولتیمه رودستر. چند خریدی چند فروختی؟ فروختیم 600 و فکر کنم 70000 تا، خریدیم 610000 تا. الان اون پشت تو بگی ببین داره چه اتفاقی میافته. نگاه کن الان داره بوگاتی دوباره میاد تو شو. ببین چقدر خوشگله. واقعا این هم ابهت داره. خیلی خوشگله. نگاه کن همین الان همین کارمنده تو لافراری نشسته بود. آفرین. اول سوار 4 میلیون یورویی بود، الان سوار بوگاتی 3 میلیون یورویی و بعدش دوباره میره ماشین 6 میلیون یورویی رو میاره تو. 13 میلیون یورو ماشین رو الان امروز آورده داخل. امید کارمند کارش اینه دیگه، هر روز ماشین جابجا میکنه. آره دیگه ماشین جابجا میکنه، آره ماشین عکس میگیره، کارهای روزانه ماشین رو انجام میده. عکس میگیره برای فروش. درآمدش ماهی چقدره؟ ماهی تو آلمان یه چیزی در حدود 5000 یورو با مالیات. آره دیگه یعنی تو آلمان خب میگم بروتو، یعنی این 5000 تا دستشو نمیگیره. از این 5000 تا مالیات کم میشه، بیمه بیماری کم میشه، بیمه بیکاری کم میشه. تمام
تمام این مالیات تو آلمان که کم میشن چون که خانواده داره مجرد نیست، یه چیزی در حدود 600 700 واسش میمونه. اینم از اتفاقاتی که تو این یک هفته اخیر توی نمایشگاه امید اتفاق افتاده. بچه‌ها ما جمع تمام خریدا، فروشا و سود اینجا براتون می‌نویسیم. امید جان هفته خوبی بوده برات یا نه 7 روز گذشته؟ هفته متوسطی بوده. نه هفته خیلی خوبی بوده، نه هفته بدی بوده. ما تقریبا هر روز ماشین فروختیم، ولی خب بیشتر تو ما ماشینای معمولی فروختیم. مثلا اگه ما یه بوگاتی یا یه لافراری بفروشیم خب بین 200,000 تا 500,000 تا استفاده می‌بریم یه ذره. الان استفاده این ماشینا به اون گفتی، اونجا نگفتی ولی الان گفتی. از زیر زبونش آخر کشیدم بیرون. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. عشق منید، عشق گرید و توی ویدیو دیگه بای بای.